وقتی بزرگ بشی میخوای چی کاره بشی؟ این پرتکرارترین سوالیه که توی بچگی شنیدیم. و البته که جواب دادن بهش هم خیلی برامون راحت بود. ما همیشه ساده ترین جوابها رو به این سوال میدادیم. دکتر، مهندس، معلم، آتش نشان، پلیس، نقاش و غیره. اما وقتی بزرگتر شدیم اوضاع خیلی فرق کرد. رسیدن به بلوغ فکری بهمون یاد داد که طبیعت انسان اونقدر پیچیده است و توانایی‌ها و علایقش اونقدر زیاد و گاهی ناشناخته است که نمیشه به راحتی به شناخت کاملی از خودت برسی و مثل بچگی به این سوال با یک کلمه جواب بدی. همیشه وقتی درباره شغل رویایی صحبت میشه نظریات متفاوتی از طرف آدم‌ها داده میشه که نشون دهنده اینه که این موضوع نسبیه و برای هر فرد متفاوته. مثلا شغل رویایی یه نفر ممکنه یه شغل عادی با یه درآمد متوسط باشه که بتونه با استفاده از درآمدش و توی تعطیلاتش وقت بیشتری رو با خانواده‌اش بگذرونه و به سرگرمی‌های مورد علاقه‌اش برسه. و از نظر یه فرد دیگه شغل رویایی یه چیز کاملا متفاوت باشه و اون فرد ترجیح بده حتی وقتی سر کاره هم هیجان انجام یه سرگرمی رو تجربه کنه و شغلش براش جذابیت زیادی داشته باشه. پس مشخص کردن این که ما از یه شغل چی میخوایم و چه انتظاراتی ازش داریم قدم اول برای پیدا کردن شغل مناسبمونه. ما باید بدونیم چه چیزایی توی یه شغل بیشترین اهمیت رو برامون داره. مثلا برخی به دنبال جایگاه شغلی و احترام از سمت جامعه هستن، برخی میزان درآمد براشون اهمیت بیشتری داره و برخی هم صرفاً یه کار رو به خاطر لذتی که خود اون کار بهشون میده انجام میدن. اما یه کار چطور میتونه لذت بخش باشه؟ اصلا مگه کار کردن هم لذت داره؟ مگه همه ما کار نمی کنیم که بتونیم توی آخر هفته استراحت کنیم و از تعطیلاتمون لذت ببریم؟ پس چه لذتی توی کار کردن میتونه وجود داشته باشه؟ جواب تمام این سوالات مواردی هستند که میتونن به ما توی پیدا کردن شغل مورد علاقه و مناسبمون کمکمون کنن. 12 موردی که باعث میشن ما شناخت دقیق تری از شخصیتمون پیدا کنیم و راه آینده‌مون رو با دید بازتری انتخاب کنیم و مسیر روشن‌تری رو برای آینده شغلیمون ترسیم کنیم. 12 لذت کار کردن. درسته، لذت. شاید باورش سخت باشه اما توی کار کردن هم لذت‌هایی وجود داره و هر کاری که ما انجام میدیم میتونه جذابیت‌هایی داشته باشه که باعث بشه ما اون رو با شور و شوق و علاقه بیشتری انجام بدیم. لذت‌هایی که بر اساس ویژگی‌های شخصیتی هر فرد اولویت بندی میشن و اگه یه فرد شغلی رو انتخاب کنه که بر اساس اولویتاش از این لذت‌ها باشه میتونه بگه که شغل مورد علاقه‌اش رو پیدا کرده و سختی‌های محیط کار و فشارهای کاریش براش قابل تحمل تر میشه. اما قبل از این که به این موارد بپردازیم ازتون میخوام که یک کاغذ و قلم بردارین و به هر یک از این لذت‌ها یک نمره از 1 تا 10 بدین. 1. لذت پول درآوردن. لذتی که با فروش خدمات یا محصولاتمون به دیگران در درونمون ایجاد میشه. مثلا وقتی که بچه بودیم و برای اولین بار توی نمایشگاه مدرسه چیزی رو به بقیه فروختیم و در قبالش پولی دریافت کردیم و از اینکه دیگران از محصول ما خوششون اومده و برای کار ما ارزش قائل شدن و به خاطرش پولی به ما دادن خیلی خوشحال و راضی بودیم. 2. لذت زیبایی. لذتی که با خلق زیبایی و یا دیدن یک چیز زیبا بهمون دست میده. مثل وقتی که با دیدن یک اثر هنری به وجد میایم و یا سلیقه یه نفر رو در چیدن میز پذیرایی یا دکوراسیون خونش و یا طرز ست کردن لباساش تحسین میکنیم و یا خودمون اون زیبایی رو خلق میکنیم. 3. لذت خلاقیت. آیا همیشه کارا رو با روش‌های قدیمی و تکراری انجام میدین یا دوست دارین روش‌های جدید و خلاقانه رو امتحان کنین؟ آیا دوست دارین به موضوعات قدیمی از زاویه جدیدی نگاه کنین و محصولات جدیدی رو با طرایح‌های نو خلق کنین؟ آیا دوست دارین توی شغلتون هر روز با ایده‌های نو سر و کله بزنین یا کارا رو طبق روال تکراری و از قبل تعیین شده انجام بدین؟ 4. لذت فهم. آیا دوست دارین چیزهای جدیدی رو کشف کنین و از فهمیدن و درک جهان اطرافتون لذت میبرین؟ آیا توی کودکی والدینتون رو با پرسیدن سوالات عجیبی که پاسخ مشخصی براشون وجود نداشت خسته میکردین؟ و آیا دنبال کردن علم و پیشرفت‌های علمی براتون اهمیت زیادی داره؟ 5. لذت ابراز خویشتن. آیا از این که توی جمع‌ها نظر شما پرسیده بشه و اظهار نظر کنید و بقیه با دقت به حرفاتون گوش کنن
و یا بتونید با کاراتون یا صحبتاتون روی دیگران تأثیر بذارید خوشحال میشید؟ آیا دوست دارید دیگران شما رو بشناسن یا نه؟ دوست دارید یه فرد ناشناس باقی بمونید و شهرت براتون هیچ اهمیتی نداره؟ 6. لذت فناوری. آیا گاهی با خودتون فکر میکنید و جهان رو توی سال 2080 تصور میکنید؟ و آیا از تغییرات جدید در دنیا استقبال میکنید و میل زیادی به استفاده از فناوری‌های جدید دارید؟ یا نه دوست دارید همه چیز به حالت سنتی خودش بمونه و فناوری از نظرتون چیز قابل اعتمادی نیست؟ 7. لذت یاری رساندن به دیگران. آیا از کمک به دیگران لذت میبرید و دوست دارید با کارهاتون دیگران رو خوشحال کنید و یا غمی رو از روی دوششون بردارید؟ و آیا روحیه همدلی و همیاری قوی دارید؟ 8. لذت رهبری. آیا توی گروه‌های مدرسه همیشه دوست داشتید کارا رو شما مدیریت و برنامه‌ریزی کنید و از اینکه دیگران سرگروه شما باشن حس بدی می‌گرفتید؟ آیا مسئولیت شما رو نمی‌ترسونه و همیشه دوست دارید به عنوان یک رهبر در گروه‌های مختلف تاثیرگذار باشید؟ 9. لذت تدریس. آیا از اینکه مطلبی رو به دیگران منتقل کنید و چیزی رو بهشون یاد بدین حس خوبی می‌گیرین و از طریق کمک به درک و فهم دیگران حس ارزشمندی می‌کنید؟ 10. لذت مستقل شدن. آیا از اینکه خودتون نیازهای خودتون رو برطرف کنید و روی پای خودتون وایسید و نخواهید از دیگران کمک بگیرید حس خوبی بهتون دست میده؟ و توی کودکی وقتی پولاتون رو جمع کردین و برای اولین بار برای خودتون چیزی که دوست داشتید رو خریدید حس کردین دنیا زیر پاتونه و لذت استقلال رو درک کردین؟ 11. لذت نظم. آیا از اینکه هر چیزی سر جای خودش باشه لذت میبرید و وسایلتون رو با یه ترتیب خاصی میچینید و از ارگانایز کردن خوشتون میاد؟ و آیا همیشه کارتون رو با برنامه‌ریزی دقیقی انجام میدین و از بی برنامگی متنفرین؟ و 12. لذت از طبیعت. آیا از بودن در طبیعت و لمس درختان لذت میبرید و حس میکنید خودتون هم با طبیعت ادغام شدین و هماهنگی زیادی بین روحیاتتون و محیط طبیعی حس میکنید؟ خب حالا که با این 12 لذت کار آشنا شدیم و به هر کدومشون نمره 1 تا 10 رو دادیم، وقتشه که طبق نمراتی که گرفتن اونا رو اولویت بندی کنیم و سپس از بیشترین تا کمترین نمره رتبه بندیشون کنیم. حالا اگر شغلی نداریم و میخوایم شغلی رو انتخاب کنیم، میتونیم درباره مشاغل مختلف تحقیق کنیم و ببینیم کدوم مشاغل طبق اولویت بندی ما رتبه بالاتری رو دارن و میتونن لذت‌های مهم ما رو برآورده کنن. البته اینجا باید یه نکته رو هم در نظر بگیریم. اینطور نیست که برای هر فرد فقط یه شغل رویایی وجود داره و باید کشفش کنه. بلکه هر فرد میتونه علایق و استعدادهای زیادی داشته باشه و طبق اونا موقعیت‌های شغلی زیادی براش وجود داشته باشه. مثلا کسی که اولویت اصلیش خلاقیت، زیبایی و پول باشه، میتونه طیف وسیعی از شغل‌های طراحی و دیزاین رو انتخاب کنه و ممکنه هر کدوم از اونا براش مناسب باشه. و اگر شغلی داریم که دربارش مطمئن نیستیم، میتونیم طبق این اولویت بندی بررسیش کنیم و ببینیم آیا اون شغل طبق معیارهای ما هست یا نه و آیا امیال درونیمون رو میتونه برآورده کنه یا نه. و وقتی ما شغلی رو انتخاب میکنیم که بر اساس ویژگی‌های شخصیتی و ذات درونیمون باشه، دیگه صرفاً برامون یک راه کسب درآمد نیست، بلکه راهی برای ارتباط با خودمون و دنیای بیرونه و دیگه نیازی نیست لذت رو فقط توی آخر هفته‌ها و روزهای تعطیل جستجو کنیم.